Yeah, please. I'm working on this project. You can speak in Farsi. من تو این زمینه خیلی کار کردم. چت‌بات های زیادی رو درست کردم برای شرکت‌های مختلف. company to talk or maybe face to face or chatbot. For chatbot برای قسمت چت‌بات شما مثلا شرکتی داری، کافی شاپی داری، یه سوپرمارکت داری یا یه فروشگاهی داری. شما یه فایل اکسلی رو آماده می‌کنید. سوال‌ها و جواب‌هایی که طرف مقابل از شما می‌پرسه. سوال‌هایی که تو اکسل فایل آماده می‌کنید جواب براش آماده می‌کنید. طرف مقابل اصلا نمی‌دونه شما رباتی یا آدم، این یا آدم عادی. اگه سلام کرد جوابشو بده، اگه سوالی پرسید جوابشو بده. این همون سوالی که می‌کنه تو چت بات از شما بپرسه رو شما جوابشو آماده می‌کنی، استندبای می‌ذاری، هر جور به هر مدل به هر زبان، انگلیسی، فارسی، عربی، هر جوری بود به همون زبان بهش برگرده. اگه انگلیسی پرسید انگلیسی، اگه فارسی پرسید فارسی. یک سری سوال جوابای تو فایل اکسل درست می‌کنی با یک سری جواب‌ها. اگه اینو پرسید اون میاد، اگه اینو پرسید اون یکی میاد. اصلا طرف متوجه نمیشه که این رباته. این یه آدم عادی، بعضی چیزایی که می‌نویسی مثل یک شخص عادی می‌نویسی. مثلا فکر کنم مثلا بگی من حسین هستم، چجوری میتونم کار کنم؟ انگلیسی. توی زمین من خیلی کار کردم، خیلی شرکت‌های مختلف کار کردم، مثلا قسمت کاور سیستم و خیلی خوبه. الان هزینه زیاده نه، اونقدر هم نیست که $4000 است. با $1000 $1500 راحت میشه انجام داد. تو ایران الان فکر کنم قوقا کنه کسی واردش بشه. چون به تعداد کاستمر مثلا اگه 2000 تا کاستمر داشته باشی، مثلا یه سابسکریپشن میدی، آقا من 2000 تا در سال یا 50000 تا در سال اگه کسی اومد جواب. Sorry, Prof. Very good. Thank you. Sorry. I just shared that I have experience during the TMB. Yeah. Working with them. We creating chatbot for some companies. That company, for example, we make it the one Excel file. What is the question? What is the answer? Correct. So you are training it. Yes. Yeah. They can reply on the different language. Correct. If they come from the Arabic, they come from English. We prepare the Excel file. $1000. They don't think that this is the robot or this is the human behind. Okay. Very good. Just share my experience. Sorry. Okay. Thank you, Reza. Okay. There's a lot of discussion about tax, but some of your businesses also may require solutions with the computer vision. That means you need the AI to see, not only read, but to see. For example, if you run, we have people working for one of the largest glove producers in the world, top glove, and their production line, they wanted to see, whether their product has defect or not. So that's computer vision. میگن خیلی از وقتا اونا دیدای کامپیوتریه که شما باید داشته باشید، دیدگاهیه که شما باید داشته باشید. ما بیشتر از کامپیوتر اون چیزی رو که داریم میبینیم داریم برداشت میکنیم، ولی اگر دیدگاهش رو و درکمون رو عمیق‌تر بکنیم خیلی از مباحثی که ما داریم حل میشه. مثل خیلی از شرکت ها که الان میبینم مثلا یه نقصایی دارن، یه مشکلایی توش وجود داره، ولی وقتی که یه برداشت درست داشته باشن، این برداشته درست رو میتونه تکنولوژی هوش مصنوعی بهشون کمک بکنه و مشکلاتشون رو حل کنه. And it's very cheap today to do that. I show you this example here. This is this is 3 or 4 lines of code for those who are engineers. You can do it. It's a very accurate and very cost-effective solutions because you don't have to develop your models. The models are already there. You can do many things. و میگن خیلی هم مقرون به صرفه و اقتصادیه و الان امروز خیلی از کشورهای دنیا یا خیلی از مناطق میان از این مدل که مدل خیلی ساده ای هم هست استفاده میکنن تا نتایج خوبی بگیرن. So let's play the video. This is actually counting people, tracking people. این نشوندن تعداد آدماییه که وارد یک مغازه میشن و خیلی مثال ساده ایه. So if you own a shop, you can count how many people, and so it's very cheap to deploy. این خیلی هم ساده برای اینکه شما نصبش بکنید و مثال خیلی ساده ایه که شما میتونید از هوش مصنوعی یه سری داده ها رو بگیرید. And the model is called YOLO. YOLO. You only look once. And it's available free of charge. You only look once. اسم مدلش هم یولو هست، یعنی شما فقط یک دفعه نگاه میکنید. یولو. You look only once. Yeah. And I did this just before this course. I just did this, just 4 or 5 lines of code, done. و میگم با 4 تا یا 5 تا لاین خیلی به راحتی یا 4 تا یا 5 تا خط شما به راحتی میتونید به اون اطلاعاتی که میخواید دسترسی پیدا کنید از بابت تعداد آدمایی که دارن. So this is an example of deep learning. این برداشتی از اون دیپ لرنینگ یا درک عمیقیه که از بخش AI خدمتتون گفتم. Okay. So next slide. Of course you can ask questions. So this is so you have just now in the last one is generative AI. Everybody knows.
و این قسمت جنراتیو ای آیه اون بخش چهارمی که گفتیم نرم افزارهایی که تو زمینه هوشایی که تولید میکنه، هوش مصنوعی تولید میکنه و خیلی معروف هستن اینجا داره. DeepSeek is new. DeepSeek is new, so Chinese. The rest are old. DeepSeek is the Chinese version of ChatGPT with more. It's much deeper. Yes, I think It's not much deeper. It's much cheaper. It's much cheaper. Yeah. خیلی ارزون تره. Of course, now just these things change every week. So the best model now, as of today, people are saying based on benchmark is actually this one. امروز بهترین مدلی که داره استفاده میشه توی هوش مصنوعی کلاد هست. Of course, perplexity is different. Perplexity allows you to do some پیچیدگیش خیلی کم تره و برای تحقیقات و اینا هم از کلاد استفاده میشه. بله. میگم پیچیدگی چت جی پی تی رو نداره. دیپسیک هم خیلی الان ترند شده و الان دیپسیک هم نسخه چینیه چت جی پی تیه. کلا برای سوال یا برای تصویر برای این چیزا هوش مصنوعی شما ازش چیزی میخواید یه داده ای رو سوال میکنه ازش جوابشو بهتون میده. جنریت میکنه. من تمام تصویرامو از چت جی پی تی دارم جنریت میکنم. آره. چت جی پی تی شما فایل بارگذاری میکنه. مثلا من میخوام بهتون بگم شما یه مقاله میخواید بخونید، یه مقاله راجع به یه چیزی نوشت. مقاله کامل انگلیسیه. فایلش رو دانلود میکنه. میگید آقا اینا ترجمه کن براتون ترجمه میکنه. میگید که آقا اصلا ترجمه شو من این 10 صفحه حوصله ندارم بخونم. خلاصش رو تو 1 صفحه برا من بگو. خب میاد خلاصش رو بهتون میگه. مقاله میخواد براتون بنویسه منویسه. یکی به این یه مقاله داد که چیز کن ترجمه کرد. بعد گفت که چیز نه حوصله ندارم مثلا کوتاش گفت اصلا حوصله ندارم. گفت بلاش رو دنبال کار از کاری که یک کلمه جواب بدم مثلا یه مقاله مثلا 5 صفحه‌ای. They are telling about their experience by ChatGPT and how does it work and how does it answer to their normal daily life. Yes. So you say, ask ChatGPT, should I come to KL? Should I come to Malaysia? میگن که از ChatGPT بپرسید سر کار باید برم نرم اینا. Yeah. آره. Yeah. The paid version. ChatGPT Pro. Is like a help assistant. ما دکترا رو با ChatGPT گذاشتیم. اینا که همش از دیتابیس استفاده میشه. دیتابیس نه انسان‌ها به این سیستم بدن. پس چرا میگم هوش مصنوعی؟ تصویری کنه با توجه به دیتایی که شما بهش میدید. دقیقاً همین چیزا جواب داد. همینا جواب داد. ChatGPT is thinking using the deep learning. What machine learning is just trained from your side. Whatever you give, some data you give from the machine learning سعی کنه یاد بگیره از دیتا شما میدی بهش. Okay. وقتی دیپ لرنینگ میاد بهش پیش بینی میکنه برای پس تحلیل میکنه. تحلیل دیگه دقیقاً تحلیل داده. باگ تو این سیستم وجود داره و تو کدوم لایه‌اش اگه وجود داره تو کدوم لایه‌اش بیشتر امکان این باگ Is there a bug in the AI and if it is a bug in which layer does it show itself? Actually, it's not really a bug, but because the algorithms are very established, what people perceive as a bug is actually problems with the data that we use to train. میگن این نمیتونیم دقیقا اسمشو باگ بذاریم. منتها این مشکلاتیه که از دیتا هایی که یا اطلاعاتی که به اون نرم افزار دادن میشه. لرنینگش چه مشکلی پیش نه توضیح دادن. قسمت لرنینگش دیپ لرنینگه. اون دیپ لرنینگه که تجزیه و تحلیل داده آره میکنه. ولی میگن اگر باگی هم وجود داشته باشه از اون داده ایه که بهش داده But I will show you an example later where I will show you an example. Okay, it is not a bug, but it's actually some limitations of how we train the system. I will show you an example later on. میگن که محدودیتایی هم یه سری این سیستم ها داره که من یه مثال از این محدودیتایی که داره بهتون نشون بدم. Okay, let's go to the next slide. Okay, have you generated a video before using ChatGPT Copilot? You can generate image. You can also generate video.
میگه هم میتونه عکس تولید بکنه، هم میتونه ویدیو با چت جی پی تی تولید بکنه. So for this one, I show you example. This is I just give a title, a cat jumping off the roof, a cat jumping off the roof, and you can play the video and you see how the AI produced the video of a cat jumping off the roof. میگن که مثلا یه مثال ساده ایشون اومدن نوشتن که آقا مثلا یه دونه گربه داره از روی یک سقف ساختمون داره میپره و حالا اون ایمیجی که درست میکنه یا ویدیویی که پلی میکنه به این شکل. So it's not only the image, it's also the music and the voice behind, all generated by AI. و میگن این صرفا یه دونه عکس نیست، این یه موزیک کنارشه، یه دونه صدا کنارشه که میاد تولید میکنه. Okay, let's play the video. Exposing the bravery in your everyday feline. Wait till you see this kittie's next move. Meet Whiskers, our fearless feline friend. Today he's taking on a challenge that'll have you on the edge of your seat. Watch closely as Whiskers sizes up the distance between two rooftops. Can he make the daring leap? With a twitch in his tail, confident meow, Whiskers takes off. Look at that thing in midair like a furry superhero. He sticks the land. This brave kitty shows us that sometimes what takes is a little courage and a little fun. For the next time you're faced with a challenge, channel your inner Whiskers and say back to him. Keep being persistent and adventurous, just like Whiskers. Don't forget to hit like and subscribe for more awesome pictures. So all AI done, all generated by AI. I just put in the input, a cat jumping from roof, and they produce all this. میگم من یه داده بهش دادم که حالا یه گربه در حال پریدن از یه سقفیه و اومد این همه پردازش کرد و جواب به من داد، ویدیو تولید کرد، صدا روش گذاشت و اطلاعات به من داد. Okay, next slide, please. Just skip this one. Go next. I'm just showing you some other. Okay, this is an application for banks. You know, یه اپلیکیشن بانکیه. last time it used to be call center, then it used to be people answering app, but now it's completely AI. Nobody is here. You see an example here. A bank customer lost a credit card, so the interaction between the customer and the AI system to get the card replaced and delivered. میگن قبلا این شکلی بود که شما اگر کاری با بانک داشتید یا باید میرفتید حضوری کار رو انجام میدادید یا مراجعه میکردید به شکل حضوری یا با یه طرفی به صورت آنلاینی کار انجام میدادید. الان همه اینا با ربات شده و شاید خیلی وقتا شما نفهمید یه ربات پشتشه. مثل یک کردیت کارت، شخصی که کردیت کارتش رو گم کرده و میاد وارد اپلیکیشن میشه و درخواستش رو به اون ربات میده که اون دوباره کردیت کارت براش صادر بکنه یا کارت اعتباری. Okay, so you can play. You just take a seat and rest for a while. You can follow what's going on the screen, the conversation. میگن اتفاقی که توی تصویر میفته رو ببینه. But the words are in English, huh? میگن کلماتش انگلیسیه. میتنوا. یه پیامی از طرف بانک میاد. یوزر پسوردش رو وارد میکنه، کیمبال بانک باز میشه. میگه من میتونم کمکتون بکنم. میگه 100% مطمئن نیستم چه کاری انجام بده. آنلاین ریتیلر هلز باورت میشه نمیبینم. خب میگه که مبلغ رو داره انتخاب میکنه. میگه آیا این هزینه رو حاضری پرداخت بکنین؟ میگه نه این هزینه برام زیاده. میگه پس من کنسلش میکنم و کارتت بین 3 تا 5 روز بدون هزینه برات میاد. میگه این چیز مثالیه که یه سیستم هوش مصنوعی به شما میده که حتی پیشنهادی به شما میده، شما پیشنهاد رد میکنه. مثلا حالا میگه آدرستون رو بگید کجا من میتونم براتون اینا بفرستم. توی بارسلون. میگه چه زمانی قراره این به دست من برسه؟ مثلا 29 آگوست تا 6 سپتامبر ساعت 11. خب جواباییه که ربات داره میده. ربات انسان نیست ولی بر حسب اون دادایی که بهش دادن، مثل همون قسمت که دکتر فرمودن که یه فایل اکسل درست میکنه، در جوابا بر حسب اون دادایی که بهش دادن بهتون میده. میگه آیا مثلا هنوز آدرستون
فلان هست، خب میگه درسته، میگه 2 تا لوکیشن نزدیک شما هست که من میتونم اون 2 تا لوکیشن رو براتون بگم، نحوه دسترسی رو بهتون بگه. مثلا شعبه اون بانکی که نزدیکه برای دریافت کارت میتونه بگه. میگه همه این مثالایی که هست مثالای واقعی هست که اون هوش مصنوعی داره در اختیار شما میذاره. میتونه یه کارت جدید براتون درست بکنه و اونو در اختیارتون بذاره. میگه مثلا $500 نیاز دارم که اکسچنج بکنم، جابجا بکنم ارزو. میگه من یه پیام برای مدیر بانک میزنم و بهش میگم که شما قراره برای دریافت اون مراجعه بکنه. حتی ببینید فرمش هم براتون پر میکنه و تحویل میده. امضا الکترونیک میکنه و تایید. اگه دقیقا یه کارت جدیدی براتون صادر میکنم، اون کارت جدید رو براتون میفرستم. فقط یادتون نره که با آیدی کارتتون به بانک مراجعه بکنه تو اونو دریافت کنه. اگر مشکلی چیزی هم داشتید بهم بگید. The future customer service. Customer service, yeah. کاستومر سرویس آینده، کاستومر سرویسی که در توسط ربات ارائه میشه. Yeah. So it's all generative AI, but of course they have the AI has access to your customer database, your CRM system. میگه این اون چیزیه که کاستومر ریلیشنشیپ منیجمنت که خیلی از الان شرکت ها دارن به نام مدیریت ارتباط با مشتری، خب که از رو اون دیتابیس اطلاعاتی که روشون هست میتونن بیان اطلاعات رو در اختیار اون ربات قرار بدن. Next slide. Okay, I'm going to go through very fast because you can use generative AI now to actually explain what is in the picture. میگه خیلی از وقتا شما میتونید از این هوش مصنوعی استفاده بکنید تا بگید که چه چیزایی در داخل اون عکس داره اتفاق میفته. So imagine if some of us have CCTV in our house. So imagine instead of just looking at CCTV all the time, you can use this kind of AI to actually alert you if something dangerous is going to happen. That is now possible. میگن خیلی وقتا دیده دوربین تو خونمون داریم چیزایی رو چک میکنه، ولی اون تکنولوژی AI میتونه به اون بگه که اگه یه اتفاق بدی قراره بیفته از اون اتفاق جلوگیری بکنه. Okay, next slide please. Okay. We have to be learned about this AI system or no? Typically day by day we will learn. Yeah. Actually, number one is actually, unless you are an engineer, learn how to use it and learn to be safe when you use it. I think this is important. یعنی خیلی مهمه که شما یاد بگیرید که چجوری ازش استفاده بکنید و یاد بگیرید چجوری امن بشید و اون اطلاعاتتون براتون امن باشه. Because there are a lot of scams who are using AI now. و چون خیلی از اون چیزایی که دارن استفاده مثلا از AI میکنن، استفاده نابجا میکنن، اونا هم وجود دارن.